سلام خدمت دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. میریم سراغ درس پنجم کتاب اصطلاحات و 16 تا فریزال ورب مهم دیگر کار میکنیم. فریزال ورب هایی که در قالب کور مینینگز ها هستن، یعنی پارتیکل هایی که به فعل ها میچسبن و معانی خاصی بهشون میدن. اینجا on، off و around و about رو داریم. on به معنی continuation هست، یعنی یه معنای دنباله داری به فعلمون میده. off به معنی جداییه، اون کاری که انجام میدیم رو جدا میکنه. و around و about without any purpose هست، یعنی هدف خاصی به فعلمون نمیده. بودن مثال hang around، hang about که قبلا شنیدیم. اما بریم با هم دیگه سراغ این فریزال ورب ها و کامل با هم دیگه توی فیلم سریال یاد بگیریم. لایک و کامنت انگلیسی فرمایشتون نشه. اولین فریزال ورب drag on به معنی طول کشیدن. continue at tedious and unnecessary length. tedious به معنی خسته کننده، یعنی توی مسیر خسته کننده و غیر ضروری داره ادامه پیدا میکنه. به عنوان مثال The dispute between the two families dragged on for years. مشاجره بین دو تا خانواده سالها طول کشید. dispute به معنی مشاجره، بحث. drag on میشه طول کشیدن. The history lesson dragged on for another hour. درس تاریخ که خیلی هم خسته کننده است برای 1 ساعت دیگه طول کشید. پس dragged on که وقتی ایدی میگیره 2 تا جی باید بنویسیم. دلیلش هم واول ساندی هست که قبل از کانسوننت اومده. Which means this thing is going to drag on forever. Which means this thing is going to drag on forever. Which means this thing is going to drag on forever. به این معنیه که این موضوع قرار برای همیشه طول بکشه. Phrasal verb دوم carry on، ادامه دادن. continue an activity or task. یه تاسک یا فعالیتی رو ادامه میدید. مثال She carried on watching the TV. تماشا کردن تلویزیون رو ادامه داد. Let's carry on this discussion at some other time. بیا یه موقع دیگه این بحث رو ادامه بدیم. Carry on as if nothing really matters. as if به معنی انگار هیچی اهمیت نداره. ادامه بده انگار که هیچی اهمیت نداره. carry on. keep on هم به معنی ادامه دادن، البته in an annoying way، یعنی یه حالت آزاردهنده ای داره. مثال Don't keep on, I'll sort it out in a minute. ادامه نده، خودم تو 1 دقیقه دیگه حلش میکنم. sort it out یعنی حلش میکنم. He kept on at me about the money even though I told him I hadn't got it. مدام در مورد پول بهم گیر میداد با اینکه بهش گفتم من پولو نداشتم. پس با حرف اضافه at هم میتونیم استفاده کنیم. دقت کنید آن اینجا حرف اضافه نیست، at حرف اضافه است. آن به عنوان پارتیکل برای فریزال ورب استفاده شده. I'm going to keep on investigating. I'm going to keep on investigating. I'm going to keep on investigating یعنی جستجو و تفحص ادامه میدم. investigate به معنی search. پس متوجه شدید که بعد از فریزال ورب ها و پارتیکل هایی که داریم اگه فعل بیاد به صورت ing هست. شماره 4 get on with something. باز هم به معنی ادامه دادن، مخصوصا برای کار. اگه برای کار باشه از get on with استفاده میکنیم. به مثال Stop talking and get on with it. اینقدر حرف نزن و کارتو ادامه بده. I suppose I could get on with ironing while I'm waiting. فکر کنم همونطور که منتظرم میتونم به اتو کشیدن ادامه بدم. Get on with یعنی ادامه دادن یه کاری. Get on with your exercises. Get on with your exercises. You'd better get on with your exercises. بهتره که به تمارینت ادامه بدی. You'd better هم همون had better هست. Stay on به معنی ماندن، یعنی توی جایی، توی شغلی، مثلا توی مدرسه به موندنتون ادامه میدید با اینکه بقیه رفتن، با اینکه بقیه اونجا رو ترک کردن. Gil decided to stay on at university to do further research. گیل تصمیم گرفت که بعد از درسش هم توی دانشگاه بمونه و تحقیقات بیشتری انجام بده. پس stay on یعنی بعد از تموم شدن یه کاریتون باز هم اونجا بمونید. I wish Andy had stayed on his trip. I wish Andy had stayed on his trip. I wish Andy had stayed on his trip. ای کاش اندی توی سفرش میموند، یعنی بر نمیگشت، چند روز دیگه اونجا میموند. drive on به رانندگی ادامه دادن. continue driving. don't stop و drive on یعنی وای نستا و به رانندگی ادامه بده. Drive on. go on about something یعنی در مورد یه چیزی بیوقفه صحبت کردن، مدت طولانی صحبت کردن. این an annoying way. بازم یه جورایی مثل keep on این an annoying way داره. Everyone at the school keeps going on about how amazing she is. همه توی مدرسه این حرف رو ادامه میدن که چقدر اون عالیه. در مورد تاک از صحبت کردنه. I could go on about this forever.
این تا ابد میتونم در موردش صحبت کنم. You know, you go on and on about wanting things to stay the same. You know, you go on and on about wanting things to stay the same. You go on and on about wanting things to stay the same. یعنی مدام بیا در مورد این که میخوای همه چیز یه جور باشه، همه چیز مثل قبل باشه صحبت کن، ولی اثری نداره. پس میتونیم آن دیگه هم بهش اضافه کنیم. ببینید go on about میتونه بشه go on and on and on about. هر چقدر آن بخوای میتونیم بهش اضافه کنیم. یعنی میتونیم مدام در مورد این موضوع حرف بزنیم ولی تأثیری نداره. خب این از آن. بریم سراغ پارتیکل of به معنی جدایی. see somebody off یعنی بدرقه کردن کسی. To go to the place that someone is leaving in order to say goodbye to them یعنی برای خداحافظی میری پیششون. My parents came to the airport to see me off. پدر و مادرم اومدن فرودگاه تا منو بدرقه کنن. Just come to see you off. Just come to see you off. Just come to see you off. فقط اومدم که بدرقت کنم. Take off به معنی بلند شدن هواپیما. Of an aircraft or bird become airborne. مثلا the plane took off at 8:30. The plane took off from the runway. runway همیشه باند فرودگاه. هواپیما بلند شد. برعکسش land متضادش میشه land یعنی فرود اومدن. I called Vicky from the plane before we took off. I called Vicky from the plane before we took off. I called Vicky from the plane before we took off. قبل از اینکه هواپیما بلند بشه به ویکی زنگ زدم. دقت داشته باشید که این ترانزیتیو هست لازمه و somebody something نداره. اگه take something off داشتیم به معنی در آوردن لباس. مثلا I took my jacket off یعنی جاکتمو در آوردم. Take off your socks جورابتو در. Cut somebody or something off هم به معنی جدا کردن یه چیزی. برای اینترنت و اینا استفاده میشه ولی در کل به معنی separate هست. Remember to cut off the fat before you fry the steak. یادداشت قبل از اینکه استیک رو سرخ کنی چربیشو دراری، چربیشو جدا کنی. Separate the fat تبدیل شده به cut off the fat. One of the goals of the campaign is to cut off the enemy from its supplies. یکی از اهداف کارزارمون اینه که دست دشمن رو از منابعش قطع کنیم. Cut off the enemy from its supplies. It cut me off from my emotions, right? It cut me off from my emotions, right? It cut me off from my emotions, right? حالا اینجا somebody اومده یعنی منو از احساساتم جدا کرد، درسته؟ مثلا the internet has been cut off یعنی اینترنت قطع شده یا internet has been down هم میگیم. Go off به معنی یه مکانی رو ترک کردن. To leave a place especially in order to do something. John decided to go off on his own. جان تصمیم گرفت که خودش بره. خودش اینجا رو ترک کنه. Leave. He went off to work as usual. طبق معمول رفت سر کار. پس go off به معنی leave a place in order to do something. Eventually I went off to school in England. Eventually I went off to a school in England. در نهایت یه مدرسه توی انگلیس رفتم تا یه کاری انجام بدم. این عبارت هم استفاده میشه I'm off to work یعنی دارم میرم سر کار. یه clear off هم داریم که شماره 16 جلوتر بهش میرسیم و about و around. اینایی که about نوشته around هم میتونید به جاش استفاده کنید و هیچ فرقی با هم دیگه ندارن، مترادفن. mess around یا mess about with something یعنی به هدف به یه چیزی ور رفتن یا استفاده کردن و انجام دادن یه کاری که خیلی جدی نیست. I'm not really a painter. I just like to mess about with paints. نقاش نیستم، فقط دوست دارم که با رنگ ها بازی کنم یا بی خودی بهشون ور برم. She spent the evening messing about the computer. کل عصرش رو داشت با کامپیوترش ور میرفت. Don't mess about with it. یعنی باهاش ور نرو. If I were creating a world, I wouldn't mess about with butterflies and daffodils. If I were creating a world, I wouldn't mess about with butterflies and daffodils. اگه من داشتم یه دنیایی درست میکردم با پروانه ها و گل نرگس ور نمیرفتم، وقتمو تلف نمیکردم. پس وقت تلف کردنم میتونه باشه. دقت داشته باشید mess about به معنی درگیر شدن با کسی هم هست. Are you gonna mess about with me؟ یعنی میخوای با هم درگیر بشی. I don't wanna mess about with you. نمیخوام با درگیر بشم. daffodil هم میشه گل نرگس. laze about, laze around به معنی relax and enjoy yourself doing very little. یعنی آروم یا لذت میبری ولی هیچ کار خاصی هم انجام نمیدی. We spend the day lazing around on the beach. کل روز رو توی ساحل لش کرده بودیم. laze around به معنی لش کردن و ولو شدن و لم دادن و اینا میتونه باشه. We lazed around gazing at the views. یعنی لش کرده بودیم و به مناظر خیره شده بودیم. gaze at به معنی stare at یعنی خیره شدن به یه چیزی و laze around هم میشه لش کردن.
To laze about. I wasn't lazing about, I tripped. To laze about. I wasn't lazing about, I tripped. Not to laze about. I wasn't lazing about. I tripped. میگه قرار نشد لم بدی ولو بشی اینجا. میگه من ولو نشده بودم. پام به یه چیزی خورد و افتادم. trip به معنی افتادن. پاتون به یه چیزی میخوره و میفتی. Lie around, lie about. یعنی پخش و پلا بودن، این دور و بر ول بودن. Left in places where they shouldn't be. Has anyone seen my keys lying around? کسی کلیدامو دیده این دور و بر افتاده باشه؟ I wouldn't leave my money lying around the office if I were you. اگه جزو بودم پولمو همینطوری دور و بر اداره نمینداختم. Are you gonna lie around on the couch all day again today, sweetie? Are you gonna lie around on the couch all day again today? Are you gonna lie around on the couch all day again today? دوباره امروز هم میخوای روی مبل همینجوری پخش و پلا باشی، افتاده باشی. hang around هم به معنی ولگشتن یا موندن توی جایی. to wait or spend time somewhere doing nothing. یعنی یه جایی بمون یا کار خاصی انجام ندی. I hung around the station for an hour but he never came. یه ساعت تو ایستگاه موندم ولی نیومد. I thought I'd hang around for a while and see if she comes. خودم فکر کردم یه مدت همینجوری ول بچرخم ببینم که میاد یا نه. Unless you want to hang around. Unless you want to hang around. Unless you want to hang around. یعنی مگه اینکه بخوای اینجا باشی یا بمونی یا کار خاصی هم انجام ندی. یه hang out with هم داریم که با friends استفاده میشه. مطمئناً به گوشتون خورده. hang out with یعنی با کسی بیرون رفتن و با کسی پریدن، دمخور شدن، وقت گذروندن با کسی. مثلا at the weekends my friends and I hang out with each other یا I hang out with my friends. اینو با hang around قاطی نکنین. around و about به without purpose هستن، یعنی یه کاری رو بدون هدف خاصی دارید انجام. و آخرین phrasal verbی که اینجا داشتیم clear off، یعنی go away، از اینجا دور شید، یعنی اینجا رو پاک کنید و برید. to go away. The boys told me to clear off. پسرها بهم گفتن که از اینجا برو. Would you clear off? There are children trying to see. Would you clear off? There are children trying to see. Would you clear off? There are children trying to sleep. میشه از اینجا برید، بچه‌ها خوابن. Would you clear off? خب اینم از اصطلاحات این درسمون. امیدوارم که خوب یاد گرفته باشید. کویز توی کپشن هست مثل همیشه. لایک و کامنت انگلیسی فراموشتون نشه و تا درس بعد خدا نگهدار.